آرامشو ندیده باشه. چه عمویی داری؟ فرات از اینجا خیلی دور نیست، دیگه الان باید رسیده باشه. الان دیگه تو آب رفته، مشکشو زیر آب برده. عمو تو که میشناسی مادر، مطمئنم که آب نخورده. ابوالفضل عباس وقتی که آب رو برداشت تا چشمش به آب افتاد، فذکر عطش الحسین، به یاد لبهای تشنه امام حسین، شاید به یاد فریادهای العطش دختران و کودکان، شاید به یاد گریه آتشناکانه علی اصغر، دلش نیامد که آب رو بنوشه. راهی خیمه های شاهه، بذار ببینم از تو خیمه، چشم همه حرم براه. یه جورایی دلم شور ندار. عباسه گریبون نهر رو میتونه بگیر تا حرم بیاد. صدای هلولی میاد از سر. منی حتی بدون دست، پاشو یه کاری کن که کمرم ما توی القمه، ولی حرم بدون من. پاشو که دشمنه داداش خیمه رو دوره کرد، پاشو به دادمون برس. زحمت رسید به آب،
بیچاره تفلک شیرخوارگه یه امیدی بستن تو خیمه، حالا آب نمیخوای، آب به خیمه نرسید فدای سرت، پاشو برگرد خیمه کس و گفت تو دست نداری من دارم، چنان عمود آهن و بالا